یه تست به خاطر من جان من Iran Discovery. بعدش نمیاد این فقط خوش میده این فقط خوش میده عباد تست آره دارم میرم توی
چهمیش یعنی به خاطر من جان من سیامک جان من حالا باشه ببین به موله مشتری برسم دورش برام که yüz millet چینی تقلبیش هست یه تومن پایین‌تر هست ظاهرش همینه برد توش فرق داره بالش فرق داره بفرمی خواهد سلام همشهر یاکشتر جای گفتان کم جلسان لسندن نه زودیه بیان گفتان سی تا سیتر فرنگی بیا جمع کنم ایران چیزشون نمیاد بالا کلگی کلگی بالاست به دردش اونا نمیکنه چون الان برد توی یه داسته زدی نشده که میره تو گوشی ها همه اونا رو تیم ما داریم فقط بفرمید
سزا